راشیو لانشات. درست 5 سال پیش همینجا وسط همین بیابون نشسته بودیم، دور آتیش رو داشتیم ستاره ها رو که لخت و شاکی از پشت پرده غروب میافتادن بیرون نشونه هم میدادیم. آلفا کنتورس، خرس بزرگ، عقرب، گوزن خال قرمز سوماترایی. خوشه پروین هم داشت میزد بیرون که اوفیلیا پا شد که بره دستشوی صحرایی. اوفیلیا پا شد که بره دستشوی صحرایی پشت همین صخره، همینجا بود که گم شد. من خیلی دنبالش گشتم، خیلی، شاید حتی زیادی، چون 2 تا ازش پیدا کردم. دو تا. اوفیلیا که با هم مون نمیزدن و هر دو ادعا میکردن که اورجینال. من همه چیو ول کردم، حتی فلسفه، و نشستم روی این مسئله. به خاطر همین هم که دوباره برگشتیم اینجا. آخر من به عشق اول و آخر زندگیم قول دادم. همینطور به اون موجود خبیثی که خودش جای عشق زندگیم زده بود که خیلی سریع تصمیممو بگیرم، مثلا ترجیحاً تو کمتر از 5 سال. که تازه میشه 10 دقیقه دیگه. خب اینم از این. خوبی بدی چیزی دیدی حلال کن. تو هم همین. حالا که فکر میکنم میبینم دلم برات تنگ میشه. هیچکی به اندازه تو منو درک نمیکنه. میدونی چیه؟ به نظرم تو بهترین، باحالترین و جذابترین آدمی هستی که تو زندگی دیدم. آره. تو هم از صبح همه ناخناتو جویدی؟ نه، یکیش مونده. میدونی چی اونو دوست دارم؟ چی؟ این که در عین تفاوتامون همدیگر رو میپذیریم. بیا اینو برای تو بافتم. خیلی قشنگه. آماده این؟ بله. شروع میکنیم. تو یا تو. سوال اصلی، آیا اوفیلیای واقعی اوفیلیایی که روی جونش جای یه زخم کوچیک داره، یا اونی که وقتی خسته است چشاش کوچیک و بزرگ میشه؟ آیا باید اونی انتخاب کنم که لباش و با زبونش خیس میکنه، یا اونی که اولین بار اسم 5 کیلومتری رو گذاشت آلبرتو تو باغچه خاکش کرد؟ آیا باید اوفیلیای دوچرخه ها رو انتخاب کنم؟ یعنی اوفیلیایی که ازم خواست براش عکس یه دوچرخه بکشم تا دوچرخه‌مو پیدا کنه، یا اونی که ازم نخواست براش عکس یه دوچرخه بکشم؟ اوفیلیای معمولی. دشواری کارم اینجاست. آیا باید اونی انتخاب کنم که دوچرخه‌مو نجات داد؟ که میتونه همونی باشی یا نه که ازم خواست براش عکس یه دوچرخه بکشم؟ یا اونی که پولونیموس 3 روز روی سرش نشسته بود که بخواد بگی این اوفیلیای واقعیه، یا دقیقا برعکس هیچ وقت نفهمید.
آیا اساسا اینها جفتشون یه اوفیلیا نیستن؟ و اگه آره آیا این اوفیلیا همونی نیست که GTA رو تموم کرد؟ زودتر تموم کرد یه روز. چون هر چیزی یه دلیل اتفاق میفته. همونطور که گفتم سوال از این بود که تو یا تو، ولی در میون را سوالای بیشتر و بیشتری پیش اومد. مثل که کدوم اوفیلیا بود که آمپول رپا دیدشو دریافت کرد، یا اینکه اگه اوفیلیا مثل موجودات آغازی با تقسیم دوتای تکثیر شدن کدوم اوفیلیا مادر و کدوم فرزند محسوب میشه، یا اینکه اساسا کدوم اوفیلیا بود که GTA رو تموم کرد. نمیشد این حرفا رو تو خونه بزنی؟ سوالا رو بذار آخر یادگیری اصلا انتخاب کردی؟ معلومه. برای اینکه بدونی چطور به نتیجه قطعی رسیدن، همه یه تفاوت‌های شما هرچقدر که جزئی، در واقع همشون هم جزئی‌اند ولی مهم، توی این دفتر و 76 دفتر دیگه که قبل از این پر کردم ثبت شد. من برای پردازش همه این دیتاها در ابتدا از اصل ضرب دکارت و نمودار لگاریتمی نوع اول استفاده کردم. 37 دقیقه بعد و بر این اساس فهمیدم که یکی از شما اوفیلیا نیست. 1 ساعت بعد. ده دقیقه قبل. اوفیلیای عزیزم، ما امشب اینجا جمع شدیم که نه، اوفیلیا و جن عزیزم، نه من نیرم. همونطور که میدونید یه چی؟ همونطور که میدونید یه جن بین ما هست و من حالا اسمشو میبرم و به محض اینکه این کارو کردم لطفا خودش بره از همون جایی که اومده برگرده. ممکنه؟ خب شروع میکنم. آیسا میرم پولونیموشمو بیارم. خب چیه؟ حقشه که تو تصمیم‌های مهم حضور داشته باشه. من میرم بیارمش. نمیخواد بری پولونیموشو بیاری. میگم نمیخواد بری پولونیموشو بیاری. با تو هم. حالا بگو. خب شروع میکنیم. چراغ قوه داریم؟ گندش بزنم. جا گذاشتم. چیو؟ داغی که سفارش داده بودم بسازن باید برگردیم بیاریمش. میشه زودتر انتخاب کنی؟ وایسا چیو جا گذاشتی؟ داغ برای چی؟ برای اینکه جنه رو علامت بزنم. خیلی غیر انسانیه، حتی برای این جن. علامت نمیخواد که. نه من اینجوری ذهنم آروم نمیگیره. هر کدومتون که یه موجود شیطانیه هر کاری میکنه که من دوباره به اشتباه بیفتم. الان یه کاریش میکنیم بابا. چاقو سویسید که هست. جنه بعدا میتونه تقلیدش کنه. خب نمیزنیم ببینش. یعنی میگی واقعیه رو داغ بزنی؟ آره. تو اونی هستی که GTA رو تموم کرد؟ الان چی کار داری من کدومم؟ بگو. بابا من اوفیلیام، این اوفیلیاست. میدونم، میخوام ببینم تو اونی هم هستی که GTA رو تموم کرد؟ بس دیگه، یه امشب
اون جی تی ای رو ول کن. امشب آخرین شبیه که این باهامونه. جی تی ای مهم نیست، یعنی هست، ولی من الان میخوام ببینم تو بودی که اونو تموم کردی یا تو نبودی. کلا 4 تا دیالوگ دیگه حفظش کن. الان کدومتون رو فیلیه دو چت باز؟ من هیچی نمیبینم. میشه زودتر انتخاب کنی؟ من خوابم میاد. نه تازه بعدش برنامه داریم. البته اگه چنی اوکی. مگه نمیدونی هنوز؟ چرا؟ ولی نمیدونم تو کدومی. معمولی. ماشین. خب تو میتونی بری بخواب. منتها پشت صخره. من؟ یا من؟ همونی که الان گفت خوابش میاد. آها من. تو معمولیه ای؟ آره. خب آره. تو برو. تو فیلیا نیست. برات نامه می نویسم. برو به دری برو. آرشیا بجون. کسی فندک داره؟ نداره؟ آیدم دلم برات تنگ شده بود. منم همینطور. ما به خوبی و خوشی در کنار هم زندگی میکنیم. به خوشی و خوبی تا ابد و ابد. 4 ساعت بعد. نه. آره. اون چارزلی کجه، اون عرابرانه، اون هم سرش، اون 2 تا ستاره هم شلاق باشه. اون رو که همچون بیای پایین میرسی به چرخ عرابش. اون بالا هم تو دستش یه بز جوونه که داره به سوبژکتیویته و بینا سوبژکتیویته تو نظریه یه ذوق کانت فکر میکنه. میبینی؟ نه. اونجا اون 4 تا ستاره رو میبینی؟ نه. ببین اونجا. نه. اون لکه رو میبینی؟ ما. نه. اینا رو میبینی؟ کدوم عزیزم؟ ولش. انتظار زیادیه که از آدما بخوای یه چیز ببینن. هویت همه چیز قابل شک. حتی همین 2 تا انگشت. کی میگه اونا همون چیزی هستن که ما میبینیم؟ واقعا تو بودی که جی تی ای رو تموم کردی؟ باز شروع کردیم. من فقط میخوام بدونم. من و اون تو تاریکی با هم برد خوردیم. تو اون رو انتخاب کردی، یعنی اشتباه کردی. من نمیخوام مجبورت کنم که منو انتخاب کنی، یعنی غرورم اجازه نمیده. و او غرورش را برداشت و رفت.
یعنی دوچرخه هم تو نیاوردی؟ البته تمام دنیا از دریچه قشنگه چشم روشنت میباره وقتی دلگیری و تنها البته تمام دنیا از دریچه بباره آروم ببام شما واقعا تو تاریکی بر خوردی؟ کاش زودتر میگفتی باید واقعیه رو دام بزن. آخه آدم ترشو با تر آتیش جهنم بزن. من هر کار میکنم یه عرابران نمیبینم، یه 1000 پا میبینم که تو پذیرایی خونش نشسته و تصمیم گرفته عضو جنبش کارگری بشه. حالا حتما داری فکر می‌کنی من یه جنم، آره؟ آره این توی که همیشه میگی هیچکی درکت نمی‌کنه. من نمیخوام درک شم. من فقط میخوام اوفیلیا رو انتخاب کنم. ما فقط میخوایم انتخاب شیم. نمیدونم. تو اول باید ببینی که دختری رو میخوان که توی 3 تا ستاره نمیتونه یه مثلث پیدا کنه، یا اونی که بین میلیون ها شکلی که میشه با هزاران ستاره ساخت دقیقاً همون چیزی رو ببینه که تو میبینی. به نظرم حتی اگه یه گاو اسپانیایی هم باشه باید انتخابش کنی. تو اونی هستی که جی تی تموم کرد؟ آره. چون انقدر غور میزن. من چیکار باید میکردم که نکردم؟ انتخاب. چجوری انتخاب کنم؟ تو بگو من چیکار کنم، من همون کارو میکنم. منو انتخاب کن. باشه. حالا دیگه خودت گفتی کارو انتخاب کنم. اینجوری که نمیشه، باید یه دلیلی داشته باشی. اینجوری انقدر اونو انتخاب کردی. خب تو اگه بودی چیکار میکردی؟ من اگه بودم میدونستم، از همون لحظه اول میدونستم کی واقعیه. فهمیدم. فردا دیگه بینتون انتخاب میکنم. چرا الان نمی‌کنی؟ خب برای فردای نقشه‌ای دارم. بیا. تو قبلا از این قوا زیاد بود. از شخصیت، مثل انسان‌های دیگه شخصی، مثل نماینده، این فرق میکنه. این یه تست نیست، یه بازیه، یه بازی فام. اسمش هم خواستم بذارم تل موش. یعنی اوفیلیا میشه موش؟ تو میشی موشی من. مگه این که تو جنه باشی کشتا تیکه دیگه کنم. ببخشید اوفیلیا بازم تیکه دیگه نه تیکه دیگه نمیکنم. دیگه اوفیلیا واقعا افتاد مرد این چیزی بهتره. آره برو با معمولی برو فردا بینتون انتخاب. معمولی منم. الو سلام بابا. الو سلام بابا. من داغو جا گذاشتم. بله بابا تو کمد. سیگار من نیست. باشه فردا انتخاب. مرسی. بابا میتونی بگی تر داغ عوض کنن؟ سنجاقک و پروانه. الو بابا
میدونستم. از همون لحظه اول میدونستم که انتخاب کنم. چونه؟ آزمایش تل موش فاز اول موش ول دادن. چرا پولونی موش رو بیرون گذاشتین؟ بیرون نذاشتین. پولونی موش هم 2 تا شده. امکان نداره، شاید یه موش دیگه است. نه ببین اهلیه. من میگم بهتره زودتر از اینجا بریم. آخه پولونی موش هم 2 تا شده بود. به نظرت اگه ما دوباره تکثیر بشیم این بار میشیم 3 تا یا 4 تا. با این چی کار کنیم؟ از چه لحاظ؟ یکیشون پولونی موش نیست. خب نوبتی نگهشون میداریم. فقط یه پولونی موش میتونه وجود داشته باشه، چون فقط یه اوفلیا میتونه وجود داشته باشه، چون فقط یه هملت هست. ولی من میگم 2 تا خونه بسازیم، سر فرصت هم مبلغ تا از بقیه هم یه دونه دیگه پیدا بشه، بعد تقسیم بشیم تو 2 تا خونه. هر هفته هم با هم بر بخوریم تا هر کس به یه اندازه با واقعیه و الکیا باشه. یه جوری. به نظرت ما این بار تکثیر بشیم میشیم 3 تا یا 4 تا؟ با این چی کار کنیم؟ از چه لحاظ؟ خب یکیشون پولونی موش نیست، نوبتی نگهش می‌داریم. فقط یه پولونی موش میتونه وجود داشته باشه، چون فقط یه اوفیلیا میتونه وجود داشته باشه، چون فقط یه هملت هست. من میگم 2 تا خونه بسازیم، سر فرصتم مبلش میکنیم، بعد منتظر شیم از بقیه هم یکی دیگه پیدا شه، بعد تقسیم بشیم تو 2 تا خونه ها. هر هفته هم با هم دیگه بر بخوریم که همه به یه اندازه با واقعیا و الکیا باشن. یه جوریه. به نظرت اگه ما دوباره تکثیر بشیم این بار میشیم 3 تا یا 4 تا؟ از چه لحاظ؟ یکیشون پولونی موش نیست. خب نوبتی نگهشون میداریم. فقط یه پولونی موش میتونه وجود داشته باشه، چون فقط یه اوفیلیا میتونه وجود داشته باشه، چون فقط یه هملت هست. من میگم میشه زودتر انتخاب کنید؟ آزمایش تل موش فاز دوم عدالت به روش اوفیلیا. اونی که تو جیب توه واقعیه. از کجا فهمیدی؟ آخه تو جیبت چیز کرد، باید خودش باشه. موش احمد. با هم قاطی نشن. الان درستش میکنم. شما خودتون قاطی نشین، موشم قاطی نمیشم. سر جا تو وایسی. وایسا ببینم. تو نگفتی اسم بازی تل موشه؟ تو یه موشی همینجوری الکی نیاوردی گذاشتی جای پولونی موشم؟ این یه آزمایشه نه؟ نه. اوفلیای معمولی هیچ کاری نکن.
آزمایش تلموش فاز سوم، شکست خوردن آزمایش در همه ابعاد ممکن و گند خوردن به همه چیز با فاجعه کشته شدن پولونی موش یا سقط شدن یک موش الکی همینجوری صحرایی ولگرد خیابونی. کشتمش. منظورت همین بود یا بازم کاری نکنم؟ کدومشون بود؟ نمیدونم. چی کار کردی؟ من فقط پیداش کردم. تو پولونی موشم کشتی. نه. پولونی موش سر میز شام. چی؟ آنجا که در حال خود نباشد بلکه آنجا که میخورندش. مشتی کرم سیاست مدار به جانش افتادن. احتمالاً پولونی موش بود. احمد! اوفلیای دوچرخه‌ها که منم. خب خیلی شبیه. هر کی باشه اشتباه میکنه. من تیکه تیکت میکنم احتمالا. من به خدا نمیخواستم بگم احتمالاً. چرا این کار کردی؟ میخواستم بگم چیکار میکنی؟ که چی بشه؟ که منم همون کارو بکنم. یعنی تو کسی رو میخوای که توی جیبت گندکاری کن. من که نمیدونستم اینجوری انتخاب میکنه. بعدشم اگه اون یکم اجازه میدادین شاید اونم تو جیبم گندکاری میکرد. خودم هر موشی بودم این کارو میکرد. هر موشی؟ ها؟ هر موشی. پس تو یه موشی همینجوری آوردی و گذاشتی جای پولونی موشم. خب متوجه نشد. چون تو گفتی اون پولونی موش منه. که نگفتم از اینی که دست دوی پولونی موشتره. من پدرتو احتمالاً در میارم. من معذرت میخوام احتمالاً. حالا باید چیکار کنیم؟ احتمال داره پولونی موش باشه. احتمال داره یه موش الکی همینجوری سرگرد فاضلابی بی خود چیز باشه. موش دیگه. ولی به یاد و خاطره پولونی موشم بی احترامی میکنی؟ احتمالاً پولونی موش خیلی بیشتر از یه موش بود. یه چیزی تو مایه های یه عضو خانواده بود یا هست یا بود. من پدرتو در میارم احتمالاً. تو احتمالاً این هیچی کاری سلام بابا. بابا رسیدی؟ باید بیایی سمت صفحه بلند. آره مرسی بابا. تو احتمالاً پولونی موش رو کشتی.
این جای لبهایی است که من آرام بوسیدم. اگه اون فیلیایی اگه نه دهنتو ببند. برای چی این کارو کردی؟ چرا؟ با جهنم ببخشید و فیلی. واقعا نمیدونی چرا؟ چون پولونیموشو کشتی. من پولونیموشو نکشتم. یکی از شما کشتش. همونی که 3 شب روز سرش نشسته بود. از کجا میدونی؟ شب همش داشتم حساب میکردم. ببین اون لوگاریتمی که تو صفحه 2 نوشته بودی اشتباه بود. اونی که براش عکس دوچرخه کشیدی اونی نیست که جی تی ای رو تموم کرد. همونه مطمئنم. حتی همون موقع نوشتم. جی تی ای من تموم کردم. جی تی ای رو 1 روز زودتر من تموم کردم. هر مسئله سر جی تی ای. پس سر چیه قصه؟ تو داری الکی. بس دیگه. احترام مرده سکوت کنیم. یک کلمه هم نمیخوام درباره این موضوع بشنوم. یعنی دیگه قرار نیست بینمون انتخاب کنی؟ آخه قول داده بود آخه. همیشه بهونه‌اش جور. اصلا میخوام جفتتون رو تا ابد نگه دارم. مشکلی دارید؟ گورتون رو گم کنید. یعنی هم جن هم اوفیلیا؟ لقنی که هستی بابامه که اینجا خوابیده میفهمی؟ خاک رفتی جمعه ببخش. چله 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 فهمیدم. این تو بودی که اینو به من دادی. یاد دادی. اوفیلیا نمیتونه بدون بسته شدن پلک چپش پلک راستش رو ببنده. این یه سرنخه که تو نباید بلند بخونیش. هیچ وجه. برها این تو بودی که اینو به من دادی. من خیلی دنبال کشت. چرا اون؟ جالبه که اینو میپرسی. معروفه که میشه بکو میگه 1 ساعت بعد و اینجاست که مجهول ما مجهولهای دیگه ای افتاده. 2 ساعت بعد ما میتونیم برسیم از صدای قورباغه ماده در 6 ماه آخر بارداری و 3 ساعت بعد
بنابراین این تو بودی که دیدی تموم کردی. داشتی میگفتی که از کجا فهمیدی دوچرخه ها اون دستبند رو بافته؟ هیچی. چند وقت پیش دیدم داره میگفت. داشتم برای معمولی میگفتم. تو بودی که اینو به من داری. اون شب که امتحان فلسفه و قنادی داشتم تا صبح با میدار بودی. یعنی تا آخر فلسفه قند. اینقدر مست فلسفه بودم که یادم ولی الان همه چیو به وضوح میبینم. تو حتی برام چایی آوردی یه بار هم نشونم نگرفتی. شاید فقط یه بار اونم وقتی خوابت بود. خب آفیلیا هیچ وقت همچین کاری نمی‌کنه. تو یه جنی. یه چیزی بهت بگم. اون 2 فصل آخر رو من باهات بیدار موندم. اون 2 فصل آخر رو من باهات بیدار. خب چیکار کنم؟ خسته شدم. رفتم بیرون یه نخ سیگار بکشم. فکر نمی‌کردم همچین چیز مهمی باشه حالا. بعد هر دوتا تونم سیگاری؟ آره نه. من وقت خسته میشم در قدر یه پادکست. نه. ببین من اصلا نمیخوام بدونم کی بابامو کشت. حالا میخوام بدونم اوفیلیایی که بابامو کشت همونی که پولونیموشو کشت. یعنی تو کسی رو میخوای که باباتو نکشته باشه؟ من فقط میخوام بدونم کی بابامو کشت. با اینکه تو پولونیموشش هم کشتی. من پولونیموشو کسی رو نکشتم. کشتی. من اوفیلیا نیستم. نکشتم. من اوفیلیا نیستم. کشتی. نکشتم. چرا؟ جدی میگی؟ چی؟ اون انگل فضایی که میگفتی من همونم. یعنی در واقع شکل خاصی ندارم. شکل واقعی یه چیزی تو مایه‌های یه چاه. برای چی این کارو کردی؟ آخه چرا من؟ آخه میدونی اوفیلیا، نامزد 2 دلترین آدم دنیاست. اکثر آدم‌ها نهایتاً توی یه هفته درست یا غلط تصمیمی میگیرن. ولی وقتی که دیدم هملت نمیتونه تصمیم بگیره کدوم انگشتش رو بکنه تو کدوم سوراخ دماغش، اینجا بود که فهمیدم میتونم سالها بمونم. حالا چرا داری دست خودتو رو میکنی؟ آخه بازم فکر نکنم بتونه تصمیم بگیره. یه تصمیم یه نشون بدم. آیا همچی با برید کنار اسباب بازی کثیف. فکر کنم قرار بود واقعیه رو داغ بزنیم. ببخشید معذرت اوفیلیا عزیزم با کمال میل. این چیه؟ یه صندوقکه با یه پروانه. میبینی؟ من اصلا نمی‌دونم. مهم نیست. من دوست دارم. وایسا. موش. برای تو.
مطمئنی نمیخوایش؟ نه احتمالاً پولونیموش هم نیست. بله بابا. چیزی باید بهت بگم. بهتره بشین. راحتم بابا. چطوری بهت بگم؟ من مردم. میدونم بابا. به قتل رسیدم. میدونم. کار اوپیلیاس حمله. بابا الان وقتی حرفا نیست. این اوپیلیاس از کجا فهمیدی؟ اینی که یه کوچولو سبزتره. تو نمیتونی با اون زندگی کنی، حمله تو قاتل پدرته. آخه بابا نور سالونم